انوری‌پور هستم، آرایشگر حیوانات خانگی. ایشون هم تربل خانم هستن. امروز ما میخوایم به شما نحوه بهداشت و مراقبت از گوش‌های پتتون در منزل رو آموزش بدیم. دلیل اصلی این کار همینه که میدونم توی این روزهایی که به خاطر شیوع کرونا در خانه در قرنطینه به سر میبرید، براتون سخت مراجعه به پزشک یا آرایشگر که بتونه در بهداشت گوش سگ و گربه‌تون بهتون کمک بکنه. اهمیت این کار هم به این دلیله که گوش به خصوص سگ‌ها 4 برابر قدرت شنوایی دارن و بهداشت و سالم موندن گوش‌هاشون و اینکه عفونت نکنه خیلی اهمیت داره. قبل از اینکه کار رو شروع کنیم باید بهتون بگم که بهداشت گوش در سگ‌ها به شکل حرفه‌ای شامل 3 مرحله میشه. مرحله اولش ریموو کردن، بیرون آوردن موهای زائد داخل گوش هست. مرحله دوم شستشو و پاکسازی عمیق کانال گوش و مرحله سوم پاک کردن، تمیز کردن بخش‌های خارجی گوش و همینجور موهای روی گوش و پشت گوش. تو مرحله اول که زدودن موهای داخل گوش هستش، این کار چون حتما باید دوره دیده باشید و یک فرد ماهر این کار رو انجام بده، من این رو توصیه نمی کنم در منزل انجام بدید. ما در پت استایلیست ریموو کردن موهای داخل گوش رو با پودر مخصوص گوش که مخصوص خود پت هستش انجام میدیم. این پودر هم موها رو سست میکنه و هم یک بی‌حسی موضعی میده. بعضی از همکاران این پودر رو ندارن، من دیدم از لیدوکائین هم استفاده میکنن و اغلب هم که از هیچی استفاده نمیکنن و همینطور موهای داخل گوش رو میکنن. ولی خب این کار رو من اصلا توصیه نمیکنم که در منزل انجام بدین مگر اینکه پتتون عادت داره و خودتون قبلا بارها این کار رو انجام دادین. پس مرحله اول ما این هستش. مرحله دوم پاک کردن و شستشوی کانال گوشه که اون هم باز یک کار تخصصیه، به این صورت که کاملا اون کانال گوش شستشو داده میشه و برای هر پتی نیازی نیستش که این کارو بکنیم. ممکنه آسیب بزنیم به داخل گوشش. ولی مرحله سوم که من میخوام بهتون آموزش بدم، قبل از اون بگم چه لوازمی لازم داریم. گوش پاک‌کن، پنبه، محلول یا لوسیون گوش که از پت شاپ ها حالا به صورت آنلاین هم این روزها که نمیتونید بریم بیرون میتونید این رو تهیه بکنید. اگر هم نتونستین تهیه کنید، دسترسی نداشتین، نگران نباشید، میتونید از آب ولرم استفاده کنید، البته آب جوشیده‌ای که ولرم شده. و شانه، علاوه بر پنبه شما از گاز استریل اگه دارین میتونید استفاده بکنید. شانه و برس هم برای موهای روی گوش و پشت گوش. تشویقی هم که همیشه برای انجام هر کاری فراموش نکنید که تشویقی رو به پتتون بدید. خب حالا میرسیم به این قسمت که اگه پت شما این کار براش ناخوشاینده، خیلی از پت‌ها نسبت به لمس گوششون به خصوص در دوران طولگی حساسن. اگه جثه‌اش کوچیکه میتونید مثل من بذارین روی میز، رو اوپن آشپزخونه، یه جای مرتفع که نتونه فرار کنه. اما اگه مثل تربل جثه‌اش بزرگه و میترسه از اینکه گوشش رو تمیز کنید، بهترین توصیه براتون اینه که از کنج دیوار استفاده کنید. پت رو در کنج دیوار قرار بدید، از یک نفر بخواید به شما کمک بکنه. دو طرف پت روی زمین بشینید، یک نفر به این صورت و پوزش رو در دست بگیره محکم و نوازشش کنه و فرد دیگه شروع کنه گوش رو تمیز کردن. خب حالا شروع میکنیم به شکل عملی گوشهای تربل رو تمیز کنیم. اولین کاری که میکنید گوش رو، حالا گوش ها بعضی از سگ‌ها گوش های ایستاده‌ای دارن، شما کامل میبینید داخل گوش رو، اما نژادهایی مثل گلدن، کوکر و نژادهایی که گوشاشون افتاده از شیتزو، گوش ها رو اجازه بده
گوش ها رو برمیگردونید و داخل گوش رو نگاه میکنید. پس اولین مرحله چک کردن گوش به شکل نگاه کردنه. نگاه میکنید ببینید رنگ گوش ها رنگ طبیعی پوست سپهر هست یا نه. از هر گونه التهابی با نگاه کردن و لمس کردن گوش میتونید که مطلع بشید. حرارت گوش ها رو با هم دیگه مقایسه کنید. یه گوش اگه بیش از حد داغ باشه میتونه نشانه التهاب باشه. حالا این التهاب ممکنه به خاطر عفونت، حساسیت، ضربه، هر چیزی پیش بیاد و در اون صورت باید با پزشکش تماس بگیرید و اون رو به دکتر ببرید. پس نگاه میکنید ببینید که التهابی داره یا نه. حتی وقتی که میخواین گوش رو تمیز کنید توی مرحله که بدونید الان باید گوش رو تمیز بکنم یا نه، نگاه کردن باز هم کمک میکنه. وقتی که میبینید چرک لای این قسمت های خارجی گوش هست، این نشون میده که گوشش نیاز به تمیز کردن داره. همچنین گوش پتتون رو بو کنید. بو کردن هم خیلی میتونه کمک بکنه. گوش به حالت طبیعی نباید بوی بدی بده. وقتی بوی بدی میده نشون میده که نیاز به تمیز کردن داره، اما اگه بوی عفونت میده و یه بوی خیلی تندی داره میده، در اون صورت هم باز خودتون دست نزنید، کاری نکنید و به پزشک، آرایشگر و مراکز معتبر مراجعه بکنید. خب حالا میخوایم شروع کنیم گوش ترگل خانم رو تمیز کردن. خب ترگل بشین. شما هم اگه پتتون میگم سخته یا اینکه دوست نداره به گوشش دست بزن، حتما از یه نفر کمک بگیرید. ما تو مرحله اول لوسیون رو به قسمت‌های خارجی گوش به شکل گرد میریزیم. برای ریختن لوسیون، حالا هر لوسیونی که استفاده میکنید اینو در نظر داشته باشید. لوسیون اگه دمای سردی داشته باشه یه دفعه وارد گوش بشه خیلی ناخوشاینده، هم قلقلک میده هم واسه ترس پت میشه. میتونید لوسیون رو روی پنبه بریزید و بعد پنبه رو به آرومی روی گوش بکشید، یا اینکه اگرم خواستید مستقیم از لوسیون استفاده بکنید، هیچ وقت از فاصله زیاد لوسیون رو با فشار داخل گوش نریزید. به این صورت خیلی آروم چند قطره از لوسیون رو میریزیم. حواستون هم باشه سر لوسیون به گوش پت آغشته نشه، چون برای 2 تا گوش میخواین استفاده کنید. اگه یه گوش آلودگی داشته باشه به گوش دیگه منتقل میشه. بعد از اینکه لوسیون رو حالا یا با پنبه یا مستقیم روی گوش ریختید، شروع میکنید حداقل 30 ثانیه گوش رو ماساژ دادن و قسمت‌های مختلف رو به هم دیگه به این شکل دورانی ماساژ میدیم. این ماساژ دادن باعث میشه که جرم‌ها حل بشه توی این محلول و یه مقدار از اون سختیش کم بشه، بعداً بتونید راحت اون رو پاک بکنید. خب وقتی که حسابی گوش رو ماساژ دادین، حالا این بستگی داره میزان مصرف لوسیون و ماساژی که میدیم بستگی داره به کثیفی گوش و به خود بزرگی گوش. تو بعضی از نژادها که گوش بزرگی دارن مجبورین بیشتر استفاده کنین و بیشتر ماساژ بدین. بعد از اینکه گوش رو ماساژ دادین، سگ رو رها میکنین. خیلی از سگ‌ها شروع میکنن سرشون رو تکون دادن. اگه لوسیون زیاد باشه و وارد گوش شده باشه، خودشون با این تکون دادن لوسیون رو به بیرون باعث میشن که پرتاب بشه. مرحله بعد استفاده از پنبه است. پنبه رو 2 صورت میتونید استفاده کنید، چه پنبه چه گاز استریل. یه مدل اینه که دور انگشتتون میپیچید پنبه رو و بعد شروع میکنید خیلی آروم لوسیون و جرم هایی که از گوش بیرون اومده رو پاک میکنید. شیوه بعدی ببینید جرم‌های گوشش رو. شیوه بعدی اینه که پنبه رو گوله می‌کنید. این ابعاد پنبه هم بستگی به ابعاد و بزرگی و کوچیکی گوش پتتون داره. ادامه میدید. اگه نیاز به لوسیون بیشتری بود این بار روی پنبه میریزید. لوسیون وقتی رو پنبه میریزید در حدی نریزید که با فشردن پنبه چند قطره وارد گوشش بشه.
توی این مرحله اگه لوسیانتون تموم شده یا دسترسی ندارید، گفتم از آب ولرم جوشیده که گذاشتین ولرم شده هم میتونید استفاده بکنید، ولی باز هم پنبه رو که وارد میکنید کاملا بچلونید که آب اضافی وارد گوشت به هیچ عنوان نشه و بعد دوباره خیلی آروم گوشت رو تمیز میکنید. خب در مرحله آخر میتونید از گوشت پاک‌کن استفاده بکنید. گوشت پاک‌کن اگه گوشت رطوبتش رو از دست داده یه مقدار آب ولرم یا لوسیون آغشته میکنید و اون لایه‌های ظریف، چین‌خوردگی‌های ظریفی که با پنبه نتونستین پاک کنید رو این بار با گوشت پاک‌کن تمیز میکنید. دو تا نکته خیلی خیلی مهم داره استفاده از گوشت پاک‌کن. اول اینکه گوشت پاک‌کن رو به هیچ عنوان داخل کانال گوشت فرو نکنید. گوشت پاک‌کن فقط قسمت‌هایی که میبینید رو استفاده کنید. اگه پت شما ناآرومه حتما یه نفر سرش رو نگه داره محکم به این شکل، ولی اگه باز هم ناآرومه و ممکنه تکون بخوره اصلا از گوشت پاک‌کن استفاده نکنید. گوشت پاک‌کن رو کنار بذارید چون ممکنه به هر تکونی گوشت پاک‌کن این وارد گوشت بشه و آسیب جدی بزنه. علاوه بر اون وقتی که گوشت پاک‌کن رو به سمت داخل فشار بدید جرم‌ها و کثیفی‌ها رو هل میده بیشتر به داخل کانال و باعث انسداد گوشت و به وجود آمدن عفونت و مشکل میشه. برای همین فقط خیلی آروم کناره‌های گوشت پاک‌کن، قسمت‌های چین خورده گوشت رو باهاش تمیز کنید. نکته دوم در مورد گوشت پاک‌کن اینه که هیچ وقت از یک سر گوشت پاک‌کن برای دو گوشت استفاده نکنید. همیشه یا از دو گوشت پاک‌کن جدا یا هر طرف رو برای یک گوشت استفاده کنید که احتمالاً باکتری ها و عفونت های یک گوشت به گوشت دیگه منتقل نشه. در آخر باز هم گوشت رو چک کنید، ببینید که کاملا خشک شده باشه و هیچ رطوبت و هیچ محلول و جرم و کثیفی تو گوشت نمونده باشه. مرحله بعدی و آخر کار استفاده از شونه هست برای اینکه گره ها و موهایی که در هم تنیده رو از همدیگه جدا بکنیم. اهمیت برسکشی و شیوه شانه زدن رو همکارم خانم مریم اسدی در ویدیو دیگه توضیح دادن کامل براتون، اما به علت شایع بودن گره های پشت گوش، نمدی شدن موهای لبه های گوش، من اینجا باز هم تاکید میکنم بهتون که حتما هر روز گوش ها رو شونه کنید و مطمئن بشید که هیچ گره و نمدی وجود نداشته باشه. ببینید گوش سگ 18 تا عضله داره که حرکت‌های گوش رو کنترل میکنه. هر گره کوچیکی، هر در هم تنیدگی مو باعث آزار و حس ناخوشایند در پت شما میشه و اون شروع میکنه با گوشش، حالا با پاش گوشش رو خاروندن و اون گره و اون نمد رو بدتر میکنه و حتی لبه های گوش رو، به خصوص تو نژادهایی که موهای گوش خیلی بلند هست، کاملا چک بکنید، لایه به لایه موهای گوش رو شونه بزنید. اگه موها در هم رفته و یه مقدار گره خورده بود اول از براس استفاده کنید. کاملا گوش ها رو تو دستتون بگیرید، کاملا گوش ها رو، پشتش رو، زیر گوش ها رو، یکم سر بیار بالا، آفرین، کاملا زیر گوش ها، روی گوش و پشت گوش رو برس بکشید و بعد هم حتما شانه هم استفاده بکنید. هیچ وقت نذارید که لبه های گوش به خصوص گره بخوره یا نمد بشه، چون که بعدش به ما مراجعه میکنیم و به علت اینکه ما مجبوریم این قسمت رو شیو بکنیم، هرچی این گره ها اطراف گوش وجود داشته باشه
مثل یه گیره باعث میشه که عروق خونی توی گوش بسته بشه و بعد از شفت شدن خدا نکرده پت شما دچار هماتومیا میشه و سرش رو مدام تکون میده و از گوشش خون میاد. پس این نکته رو رعایت بکنید. حتما تمام این مراحل رو برای 2 تا گوش انجام بدید و اینکه هر پتی بسته به نژادش، بسته به محیطی که تو اون زندگی میکنه، حالا محیطی که غبار بیشتری داره باز نیاز به تمیز کردن بیشتری داره. از هفته 1 بار تا ماهی 1 بار نیاز داره که گوشش رو براش تمیز کنین به این شکل، ولی حداقل هر 2 هفته 15 روز 1 بار چک بکنین، همون با نگاه کردن، با لمس کردن و با بو کردن ببینید که گوشش توی چه وضعیتی قرار داره. اگه سوالی دارید که من تو توضیحاتم ندم یا سوال خاصی دارید میتونید در پایین همین پست سوالاتون رو بپرسید، من همه رو جواب میدم 1 به 1 و ازتون هم میخوام که ویدیوهای پاک کردن اصولی گوش حیواناتتون رو برای ما بفرستین با رعایت همه مراحل و اصولی که توضیح دادم. من یادم رفت به تنگل تشویقشو بدم، تشویق دادن رو فراموش نکنید. اگه تشویقش هم تموم شده مثل من میتونید از تیکه های میوه‌ای که مورد علاقه‌شه استفاده بکنید و فراموش نکنید که هر پت شخصیت منحصر به فردی داره، زیبایی‌ها و حساسیت‌هایی که نظیر ندارن. مرسی.